فاطمه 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 بری خیلی زنگ دیگه بیاماد بری تبریم رو فاطمه من با تنیستم Review. What? Ready? خوابم میاد. Where top leg or able to start? Ready? دستم خشکی شد. مالك استاذ اسد خوسيت Ready ببری چشمی چند داشت. هیچی زنگ مثل کنی نیست چند روزی تبریم خاموش کردی بزنش میشون. از شاکار زینب خانم نرفته بود او رو هم نگفته بود یه خب غذا درست کردی بودوش. تبایی میسی. گوشت شار میکنه یکم فشار رو اوکی میزن. هوا آرمه. من هوا آره. های لونه شده درست میکنم قیمه داخلش؟ یکم از پشمجش ریخته که ما اضافی حافظه اجرا کاپشانه لنانه بپوش. برینه همون بسمش موتا خوابش. این شارژر گوشت شارژ میکنه پاشا بکن نیستش برینه سفیده همه کدام سینه متابع چیزه نه؟ ماشی کلون تو میباله ما درد نبی؟ ببرمش رازم چیز هستی؟ بالاخره تا برف هم
صام نیره بانک آه. برای خورده بایم نه وامی نیان ما ادقل به کوریل وام بتسره بیام تا دوباره برای قرض کنی ایدی شیر ماره داره واس که بیل نانه بمس سوی کنم با خدا خواستم به کاری کنم پیل بیاده اسم برو بغل بابا ماما کلاتو تو سرت سر کنم یا الله سلام سلامه هی دو بدی پاچی کنم سلامه شای خشمه شای سلام سلام سلمان بوده هی چی کنی جان نیچه هی زفتشون دیگه ما نه خوب شدی نه که ماشی هم نه حالا این زمانه اشتباهی شدی خبر چی کنی؟ شد زمانه بدیه پاچی کنم زفتشون دیگه ما زفتشون بیزه بیزون بیزا اکنون شد داخل بیرو برای میفروشم این هم زفتشونه این زفتشونه اینه هم علی زفتی چیش داشته بود هیجنان شد چون تو بران شو آسیو آهی داره سکن؟ ها خب از اون دوباره همی کون شو یه بجایده یه بجایده همی کون شو تا ای اشکال شو چی شو زفتشونه ده روز صبح از تحصیل بنا شو هی اینجا خیلی چه بکنی خانمی اینجا جناشو نشو آسیا تا یه هفته ده بشید چون همه درست کنم اصلا بشید خوب ده خوب بیارش ده بیارش بردنی و بود؟ زفت شو چی شو نه خواهد نه زفت دل نکنیش نه خواهد شده دست دارم نکن زمان نشه اشکون درست شکننده هی و فرصت بود یه خورده هوا سردم چه خمه نشون یعنی نکنه سکن ایلی بکن ایلی نیرم تایی ایلی نهاش به مسخره نهاش به بچه بوزی اینا بلا اول خدا خورده که رو بعد رومگاه ها پنجرات من غرسه الان هیچی مباوا کن خدا کنم بینم من سایت کو ایره یعنی تا یه ماده مشخصی و بینم من ایره یا نیره
کسی که کار بچه بازی کنه همه ما وش نیگوی الا ای شاید دکتر رسم مزدورم بشه درام با ما حامله یا ما دکتر من گوی استرس ضرر داره مثلا چی کاره لیکنه و جایی که مثلا بگو اخشی اشتباهی که و درای با دیخه من نونم و مارکت نفهمی یعنی واقعا توی او بو نه تایتوری یا بود قرصه منی بود قرصه به خوش نه بذارتی مرد میشه مشبه با خدا یکی اومدن تو درامه با ایدی نخواه برون زدن اگر من محل بنام بتا نه توی بیل بولنش داره بیل بولنش هر چی به حرف نیش نفه گوش نیده بیل همو برنش بهتر درد سرش چند تره دا محل حرف نینی ما حرف یه بلا با درد سرسی معتادش بکشیم یه بلا با درد سرسی بکشم که پیلن به خدا جفت تازه زنده مونداش روی آرامشی دی این چند روز مثلا خوشم میاد هر دوباره یعنی استرس گیرم نونم چه بکنم های گوشی جرا گوش نیده دا ما تو خود زلوشه بجه خود وقتی جواب من نیست تو جلوشه بگیرم وقتی خود اصلا بعد محلی زن زلو میره شجر یکی نه خاک گوش به نه ایدی که اصلا گوش نیست نه گوشیده نه این یه سر بینیش رو یه سرش نو گوشیه تا یه هر میزنه ایگو که چام داریم و حیثی زنده این پدر بودم آخه زنده نمی گوشیان دنیا نبدبخت چیز متافسی هر چه بینی تا سرش نمی گوشی تا محلم اینه ولی ما بیشتر ما میرو بگم انشان باید صحبت کنیم ما که در واقعا رو میرسه باش حالا خدا یه بچه‌ای داره اون موقع آذر بیاد ایگوی تو حالا خدا یه بچه‌ای داره وقتی بچه‌ش تلاش کنه تلاش خوب تلاش نه زندگی خوب زندگی چه های چه برنامه هنو و پاچردی هنو باره یکی دسته باقی همه چگوی اینا همه خیره بای مردان چی کنی؟ های چی کنی؟ همه از زندگی نوری منه باید باسی زندگی تکنی راست باید جواب شده بون واقعا ما میره هر قضی کنی یه سندی یا اینترنت کنی ها؟ تو هر بزن نمه چی کنی ایبینی؟ سوزی هم همین کاره کرده مگه نداری نه دو بچه گم و بگو بیرون من چی کردی؟ رو بگم مام هیچ کاری نکردم اصلا پیل قرص هستم یا خواست برای سارا؟ یا کوری هایی بیشو ادا سال که من بردینم به زندان مثل کوری بیشو سایت باز ایدن شو ها ایدن شو سیچه نقدن بیمنسی سیچه الان آه بابا خواستم پید بیشتری دست بیارم بید فلاچت خلاصه این فهمید همین الان دوباره نوشت دیگه برداشتر زیاد بیا سیدش کن بیا سید بیا بخون اسی چون من بردنه دوست پیدن بیا بخون لطفا بگو سلام سازم به اطلاع میرسان که به دلیل لطفا ضد تصویه در بازگرداندن عملکرد عادی سایت از تمامی اعضا درخواست میکنیم با پشتیبانی تماس بگیرند و برداشت های فعلی خود را لغو کنند تا سایت دیگه به روال عادی برگردد نرفتی حسشی کن حسش اگر هی سر داونتون که مثلا سر داونشه هر بخواه برده شو تالای برده شو من خیلی جان نگم هرچی دوری برای دو میشه بیایی تو تا برام برام تا هوا جرمه هارو غیر همه تاماسی نمی کار گیشتی میجر کوری بی هارو بجردی هی داد من پیر چه داری رای ما چه که خراخری شوی کنی یای من رزینه هم میزنی های هم شاعتشی بو هر سی روزه من برای جان نگم نو پیده تبر چه دیگه سرانریا ایزی نگی نداری سامی تلاش کنی بمال بره خمال گم تا ای دارو می زناشون بره بیا تو تا برو راست حالا چی های ببینی جردی محلمونینی گوشمونینی ببرن خمر مثلا ایبینی رفتارش رو تقریبا توقی خوره قرد کنه توی زده سرم نگار مثلا حالا ما بچه بازی ایدی کوری خبره من ما بچه بازی تنیم پایه تقریبا توقی خوره دم پایی دست جیب یا کتی که انگار دیس کرده من تایی کوشی زنی سرم بیا بوشی بیا از این تنفسی خواهیشی نمید اخلاق لیلا کنم اسمین جونه همون گوشی زن نه بوشی زنی گون نشد
رفیقه اینو اینا نیوون سیتا و نیوون بشی زندگی تکن خدا تیسان چند سال خون و شیگون دا یک کارم اکو او کارم اکو گوشم میره من نونی تو اشکنی پیدولو پیرمردیه من نونی تو اشکنی روزگاهی همیسونه با بیدیم با خدا همی بری جل اشگدون دا بیایم چی کاف آهن تایم سالمون خرس کن تو تازمون چی تا در جمعیونه بود گوش نید بچه اشک یا خیلی چطور ما دیگه حالا سرش ماما میخواد بگم کوی خبره ادی خیلی خیلی تا با این وضعیت رو بکنم دست بزن برم حالا سر نام میخوام برم کار دارم وای واسه بار ده همینه که کمکش از اون صوبزی تیسن همه وقتم تنای اما چه بکنی؟ اوه برم همش برام کن و ایوهو بگشتیم میخوام برم سفاری خوام برم بخورم چی دوست داری سفر؟ شوفار شوکاری نه هلا خب یا نیم ساعتی رو واسه کمک داد نه جا تو بردار یه آدمی مونه ما کودرسش اون اپراسه دستش شد کلن گشت صبح یه چی بزایی بش نیستیدی که داخلشه خوشی زده یه تا بریم ما قربونه سلامتی برای الیه بریم ما کار داره نازنی کمکش به چی کنه میخوام پشتونه بیارم تو یه خورده همیه آدریشونه بیارم به سلامت زن دستون در نکنه بیا بشید در پنجتر می نشینی بیا خدا بارون داره مهاجب داره اینو تمیز کنه دوباره کوه این ریزه هست که من راستش شد لا بیاره داخل با پاسه راستشون نشابیدم یا تمیزه همین باز راستشون نشابیدم نه این بخواست نه خب نه این کویه نه داخلم شو میکن حالا تاولی عطسش بدن نیست موسى جون همو حسين يا من زمان 7 سال 10 سال چیزی و من خدا که من همین همین کار 20 سال اون بس ما ها چیزی ما 25 سال چیزی جان خو واقعا عجبم واقعا عجب چیزی آره بگیدی آیده چی بی آیده همون برام من رفتم ولی چی نوستی سر اصابم نره ایدی خامرم بخورتم بخوام خواستیم خامرم بخورتم بابا چه؟ مو حامله یا؟ بشی همین بشی ما بریز مشمله؟ آها کیف من هو ده مثلا ها هی خامرم غذا مثلا کیف من هو الله خدا زمین نه ما تشونو برام بده نه بیا بروش برو خام برام شو بیا تو شخم تبادل این نه ما شخم تنا راست شد نه همین چه تو میشونه ما میره چرا اینا سیتا رو دیگه خراب کنی خراب کنه هواش دست سر خودش بگو این نکنه تante گاوه دمو پوش دیدم یه شعبه رو همین روز ریپ بده نه یه شعبه ماره نه ندی مشک ناده گاوه یعنی چیزانی مثل پوچ ها یه دونه ماشی شه بیتندم یه دونه شه خب باو تمونه نگو بیا آنچه هیه نه صاف بچرده باش بگفته همین دست شما صاف بی باش بیدشه تا خلو نه خیلی یه چی ده یه ارزن من نی چرا؟ خب بگم اینه بره باش
یه چی در آن شده خب بنیوش من ایدی یه خاصی کشکه داشت من خون در رو دابازین جایی نخواهد از نه میخوام دستی چی ما ارجاش هست اون بس دارم الان دست پوک ساخت چنه هانیمه بشکنم هیمه دار ایمیل زیادی که مصرف هیمه میخوام برم حالو سره ای چه کاره نخواه یه خوب حس کن من داد تا بفهمی چه زجی نمیخوام. میشه ایزینه بعد اینو باشه. چطوری رنگ بکن چطوری بلیه آوردستن چطوری پاکشون که چطوری خشکشون که ایدی یکم مسئولیت پذیر بود ها ماما ما ایران و دینش وقت نره یه جا زیاد برخورد که این باش ما یه وقت نره یه جای چی بکشه برو بخست خیلی چی بکنی من واسم کمکی نه دست در نکنه نه خب من میشه درست شو کنم دا باشه مثلا نه هیچ زفته لجایی نه ماما اوه تایت نکنه نه داری نه بودو تا بریم ماما خواستم که بیام ماما بودو بیتر که تو بیا بابای دوام کرده دست درده لینا جانم شبم میای؟ آره؟ آره. آفرین دخترم برو شبم بیا باشه؟ کلیتامون رو برن کلیدی رو برن مرکام خوابه؟ آره شب که اومدی میذارمش بغلی دخترم باشه؟ بذارش ما اینجا معنی کنم آجی خدا حافظ بخم برن ها ابی خزا باش اختیار اومه یه موشک برسی من زمان دست در نکنه داره اختیار داره و نه تو صدق باید من نمیدونم برم ببینم از کدوم بردم کوروش نمیدونی قرد کرده مودیوم زن قرد کنه بجایی که باید تابت زفت کن واسه تابت زفت کن بیا برم بیا برم یعنی چه قهره کنی؟ بگم ماشین اپراتور هم نمیبینم من پیاده چطور گزی کرد تنها بعد از خون زنگ یاد زنان کامل چه چیزی نست خدا آخه یکیه که تیخ ازش رو کیته اوه بنده خواه پیش شونه خانگو میگی چه؟ تو چطور نه اوکیشون کنیستیش؟ خب باشو بگم تو جواب شونه نه دیران شخواهد کنن مجبورم واسه سایت بازو بکشونه ایدی میخوام راستشه بگم نه که بده رو بگو اوکیشون کنم همه چی درسته هر با ده سب کنی تا سب کنی پس سب کنی قبلش من شینی بایی بشیم اون سب کنی تا بیا اوکی پس چو میرو خامرمونو بومیدم یعنی چی خودم این خامرمونو بومید یعنی چه داره؟ من خواستم برم بخواستم چه شو کن برم میرم اتاق خواب خوست شیر مادر فاطمه ایره دوباره یه دست درستی که چه بحثی کی خواب بفهمه که مو یه بحثی درست کنم من چه کی باز نه ایگو بلون که باید تا برمونه خوامنی اصلا من مو باید به همه بگم که چه اتفاقی باز خانوادت بیم خواستم خانوادت بگم چه کن راهنماییت کنه الان مثلا چه کسی خواب بفهمه که درگی من بین میره پیاده خبرم مالونه خوب مو اجازه نیام تنهایی برای اونم چه اتفاقی واسه ها ایدی چه اتفاقی واسه چی با ایگو من مالانم شده همه لایره نه این خبرم خوب بخواست اره همی رو مو اتاق خواب ایخوسته خونی بری ری خبرم هونه خوب
رن یعنی چشمی ما بیا افراد دست در نکن. مال شد باستا بابا یا الله نمیدونم مامان جون گفته نرو ماما وقتی وارد یه جا میشی باید چی بگی لنا؟ وقتی وارد یه جا میشی باید چی بگی؟ سلام ماما پری رفت خونه شد گفت رفت خونه ماما بگیر ماما برم مجھے کنید تو نیمدی ماما پری هم رفت بیا برم کجا باید بیا بتا پیرن تا داری برم ماما مگه نمیدونی وقتی وارد یه جا میشی باید سلام کنی؟ سلام کن عزیزم خبر ماما؟ خوبی؟ قربونت سلامت بی و بابا؟ بابا را سکر دیگه تو گردم میخوای ماما؟ مامان جون برات آش خوش آش میخوای یا سوپ؟ سوپ هم براش درست کردم های برای سوپ بیار آسیش؟ سرکولی بیکاری های میرم اونه خوستیم بیا بیا ماما برات سوپ ریختم میدونی از کدوم سوپ هست؟ از اون سوپ هایی که دخترم خیلی دوست داره بابا جون به برای دخترم کی گرفت؟ همون زور که اشارتی براش درست کردی؟ آره خبر بیش برو بید مامایی جان سر آش میخوری یا این؟ ما هیچ همونه خواستیم بیام برای خب پیش چرا نمیداری هیچ چه؟ نخواه سپید احتیاج نمیشه هیچ بچه ها؟ Getir şunu piş, evde betememeksin piş. که؟ Peyruz mu? Ne baba? ها من بود Eleki? نه گو Şeyler malum mu? ها؟ Şeyler malum mu? نه Eleki من گویم من گو ها یه خور Ha malum. ماما بیا لینا یکم بهت آش بدم بخور نه من گویم لینا ماما چقدر داری؟ İsmeni. Nasıl? هیچ Hadi. نه Nerede gol? ها گو نون سال چه قیسه ده من گو خواهی خود بکنم لینا بیا بیا ما بیا Dilan bia bu kudu gel. Ne? Ini mama ni nak kudu berat tu bia. Lena. Sera. بس چله چی گفتی دونستی؟ دونستی واقعا یا نه؟ بگم چه؟ بگم تا دوباره با هم بده بگم که دوباره یه جنگ روانی هم میره ایجاد کنه. بی اجازه تو میکاره که؟ مشورت نسی هست؟ می‌دونستم خواهد حال روزا میره. خیلی بی فکره. البته خب ته خوش بچیه با این کار بتره یه پیدی یه چیزی جمع کنه زنده تو بهتره او ولی خب یه عقلی چه سلامت شد. با کوبرم. As in the breakfast show.